جانم آقا. سلام خانم قصرم. میتونی با همراه بانک بزنی گول سبزی ها 840 تومن شده. بارش بدم ملت زدم چه دمی بیساره تصمیم داخل بغل آبشار چایی قیلون غذا گل بغل چیکای خوبم هست سالانه بدوز عکس بینی عزیزم از این در خروجی بود بگیر از در خروجی
میشودم 12. فهمیده آره بودم حالا اشتور داده اینا خوشمزه است. از یه بخرم باشه. من چیکار کنم؟ الان برم بانک‌ها به رسیدو بگیرم بعد بزنیم برم الان این میخورم
همشونه ملسه آره خوشگل. Burada olmaz mama. Ay, canım.